این سپتامبر یک پورتال جذب قویه. جهان 3 رخداد کیهانی کمیاب و همزمان کنار هم قرار داده. در تاریخ 7 سپتامبر 16 شهریور یک خونماه کامل و کسوف آسمان رو برای بیش از 1 ساعت سرخ میکنه و در تاریخ 21 سپتامبر معادل 30 شهریور زحل درخشان‌ترین حالت سالش رو خواهد داشت. این سیاره نماد انضباط و سرنوشته و دقیقاً توی همون روز در نیمکره جنوبی یک کسوف خورشیدی دیده میشه. انگار که ماه تکه‌ای بزرگ از خورشید رو گاز میگیره. منجمون باور دارن وقتی این رویدادها همسو میشه پرده میان جهانها نازک‌تر میشه. این یعنی یک نقطه ریست معنوی. این زمان برای رها کردن انرژی قدیمی و برنامه‌ریزی دوباره ناخودآگاه با نیت‌های تازه عالیه. حالا چطور ازش استفاده کنیم؟ در تاریخ 30 شهریور یک چیزی که آماده رهاش کنی رو بنویس و در کنار اون نیت تازه‌ای که برای آینده‌ت داری رو یادداشت کن. این کاغذ رو یک شب تا صبح جایی بذار که زیر نور ماه قرار داشته باشه. بذار آسمون نیتت رو حمل کنه. خیلی میگن این همترازی‌های کیهانی مثل یک ریست روحی عمل میکنه. تو هم اگه میخوای از این پورتال استفاده کنی این ویدیو رو ذخیره کن تا تاریخ‌ها یادت بمونه و در کامنت ها برامون بنویس ماه. و در آخر اگر این ویدیو رو دوست داشتی میتونی ما رو لایک و سابسکرایب کنی.